عاشق باید رام معشوق باشه، فرمان بردار معشوق باشه، تسلیم معشوق باشه. عاشق نه گله میکنه نه کاری میکنه که ناپسند معشوق باشه. تمام دنیا متمرکز میشه در معشوق و تو برای دلخواه او لباس میپوشی، به دلخواه او رفتار میکنی، ملایم قربون صدقش میری. به قول خود حافظ اگر دشنام فرمایی وگر نفرین دعا گویم. اصلا حرف بد به زبان عاشق نمیاد. گله کردن تو کارش نیست. لاف عشق و گله از یار زهی لاف دروغ. اگه ادعای عاشقی میکنی و از یارت گله میکنی بی خودی ادعا کردی. گله کردن تو کار عاشقی است. عاشق باید